درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستیم. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم در خصوص اتفاقات اخیری که امروز افتاد. شلوغی تو بازار بود، انفجار در پالایشگاه آبادان بود و ترور یکی از مامورین نیروی انتظامی در بندر لنگه. اینا رو می‌خواستیم با هم صحبتی بکنیم راجبش که چه معنی داره این اتفاقات و میریم پیش شهرام سبزواری گرامی تا از کارشناسیشون استفاده کنیم. شهرام جان درود بر شما. افشین جان درود به شما و درود به بینندگان گرامی و عزیزتون. امیدوارم که هر جا هستی سلامت باشی. یه یادی بکنیم از حمیدرضا روحی، پسر ایران که سالگرد شهادتش یا جاویدنامه‌اش بود و تعرضی که این ارزشی‌ها به مزارش کرده بودن و اون کتیبه‌ای که تصویرش به اون نقش بسته رو شکونده بودن. حکومتی که از یک مزار یا یه تصویر یک جاویدنام میترسه دیگه معلومه به کجا رسیده دیگه، آخر خطشون. بله این هم یه لومپنبازی آخوندیه به قول معروف. این کارهایی که طرفداران آخوندا همیشه میکردن در طول تاریخ، این کارا رو همیشه انجام میدن. به هر حال سپاسگزارم، ممنونم از اینکه یادی کردی از این جاویدناممون حمیدرضا روحی. و میریم به سراغ اخبار این امروز 9 دی ماه هست در ضمن. و خب شلوغی بازار رو شروع کنیم باش. به نظر چجوری بود؟ دستساز بود؟ چون بازار همیشه وصل به خود حکومت. چی فکر نه میکنی راجبه؟ چی فکر میکنی؟ دستساز که ببین، این عنوانی که شما میگی دستساز دیگه الان از این حرفا گذشته. اقتصاد کلا ورشکست شده. یک بازاری میاره برای چی در مغازه‌شو باز میکنه یا در حجره‌شو باز میکنه؟ حالا حجره میگم چون لفظ خودشونه دیگه، حالا مغازه‌شون هر چقدر بزرگ باشه. برای این باز میکنن که بتونن کاسبی کنن، بتونن بگردونن، سرمایهشون در گردش باشه. الان میان با این وضعیت دلار که ثانیه و ساعتی داره جابجا میشه، هیچ برآوردی از آیندهشون نمیتونن بکنن. ضمن اینکه برق ندارن، عمده ساعت روز برق ندارن، با بیبرقی مواجهن. اونایی که وابسته به برق نمیتونن کار کنن یا باید موتور برق بذارن تو خود محیط بازار. الان کششش نداره. بعد دلار ثانیه‌ایه، یعنی اگه یه جنسی رو میفروشن، چون قیمت ها وابسته به دلاره، دوباره بخوام بذارن جاش باید گرونتر بخرن. بحث توان خرید مردم هم یه حد و حدودی داره دیگه. اینا چقدر میتونن گرون بفروشن که باز گرون بذارن؟ بازاری امروز احساس خطر کرده. احساس خطرش از چیه؟ از اینکه سرمایهش داره فرار میکنه. فرار سرمایه دوچار شده. این فرار سرمایه فروپاشی اقتصادی ایجاد شده که میشه گفت یه حرکت استراتژیکیه که رژیم دوچارش شده، گیر کرده توش، نمیدونه چیکار کنه. بازاری وقتی سرمایه‌اش از دست بده، این اتفاقی که الان افتاده میشه. میاد بیرون و در مغازه‌اشو میبنده، میگه اگه نفروشم به نفعمه. یعنی جنسی که تو مغازش داره ثانیه‌ای داره میره بالا. وقتی اینو بفروشه تا بخواد جایگزین کنه کلی ضرر کرده دیگه. الان جلوی ضررش گرفته. بیشتر دنبال اینن که کار خودشون میکنن، ولی خب ما میدونیم اعتصابات به هر شکلش رژیمو فلج میکنه. یکی از پیامدهای فروپاشی اقتصادی همینه که ناخواسته یا حتی میشه گفت خواسته برای اوضاع بهتر باید اعتصاب کنن، باید بیان کنن. حالا اگر این اعتصابات بازاریان، کاسبان پیوند بخوره به اعتصاب کارمندان، چون کارمندان هم جدا از این چرخه نیستن، اون بازاری باید گرون جنسشو بفروشه. کارمندی که 12 میلیون 13 میلیون 15 میلیون حقوق میگیره، جز اون 2% یا 2.5% که رأس هرم قدرت قرار دارن یا وابسته های هرمن، حقوقای آنچنانی دارن. بقیه کارمندان و کارگران ما میدونیم حقوق آنچنانی که ندارن که. شب عید هم هست، اجاره ها که سرسام آور رفته بالا. با این وضع اوضاع دلار، وضع اوضاع برق، این میشه گفت کوچکترین بنگاه های اقتصادی که داشتن نفسای به زور تنفس میکردن تو این وضعیت اقتصادی، با وضعیت دلار و مواد اولیه گرون، هر جوری بود با هر چنگ و دندون خودشون حفظ کرده بودن،
با این اوضاع بی‌برقی دارن نابود میشن و از بین میرن. نه اجاره جاشون رو میتونن بدن، نه حقوق کارگرشون رو میتونن بدن، نه به قولشون میتونن عمل کنن. تقریبا میشه گفت جامعه بیکاری داره زیاد میشه و اوضاع داره کلن اوضاع کشور میریزه به هم. آماده یه دگرگونیه. اگر کارمندان و کارگران هم به این اعتصابات بپیوندن، میشه اعتراضات بزرگی شکل بگیره در زمین، در کل ایران، که منجر به براندازی بشه. ما همونور میبینیم که الان کامیوندارا رفتن مرز ترکیه. ترکیه هنوز نه به دار نه به بار، نه اون تنگه زنگ زورش رو انداخته، نه فلان. یاد باشه راجع به کریدورا صحبت کرده بودیم. این اومده الان چیکار کرده؟ ترکیه اومده گفته اگه میخوایم وارد بشید باید $1000 هر کامیونی خسارت مالیات سوخت بده یا خسارت سوخت بده. یعنی میگه شما کشور خودتون گازوئیل میزنید، تو کشور من گازوئیل نمیزنید، بعد ما تفاوتشو بدید، قیمتش مثلا اینجا بالاتره. یه جور باجگیری میکنه، فقط هم از کامیونای ایران داره باجگیری میکنه. ما کشور در حال فروپاشیه کلن، هم سیستم اقتصادیش، هم سیستم تکنولوژیش، سیستم نظامیش که اسفناکه. با صحبت کردیم الانم که قشنگ مشخص شده حمله‌ای که اسرائیل به ایران در جواب، در پاسخ اون وعده صادقشون داد، این بود که کلیه پدافند ایران رو از بین برده. مثلا امروز یه سدی در افغانستان با راه افتاده، هریرود رو بی آب میکنه. تقریبا میشه گفت 2 میلیون نفر، زندگی 2 میلیون نفر رو، آب آشامیدنی 2 میلیون نفر رو تحت تاثیر قرار میده. در این قضیه بیانیه، یعنی جمهوری اسلامی حتی جرأت بیانیه دادن نداره که آقای طالبان داری چی کار میکنه. این اوضاع کشور کلن، حالا دستساز باشه یا دستساز نباشه. اگر دستساز باشه باز ملاها به راهی رفتن که به ضرر تموم میشه. قطعا این اعتراضات و اعتصابات شکل میگیره و به شکل سیل خروشان میشه. قطعا این میشه که ما وعده هاشم در برنامه‌های گذشته داده بودیم که این اتفاقات به زودی در کشور میفته و اگرم مردم خودجوش کرده باشن، خب مردم خسته قابل تصور بود به زودی این خشمشون خروشان میکنه و میسوزونه هرچی سر راهش هست. الان تصاویر باغ سپهسالار رو هم میبینیم، اونجا هم به هر حال بازار کفاشاست. بله اونا هم بازار کفاشا بود، بازار باغ سپهسالار هم بود و در ضمن نیروهای یگان ویژه هم حضور داشتن در بازار. البته ما گزارشی از زد و خورد و اینا نداشتیم، نه هنوز به اون مرحله نرسیده. ولی من اگه اجازه بدی یه پیش گفتاری با نیروهای یگان ویژه یا حتی نیروهایی که میرن تو خیابون داشته باشه. شما خودتون هم توی این مملکت دارین زندگی میکنین، حقوقتون هم اکثرا حداقل حقوقه، نه پاداشی دارید نه فلانی دارید. حالا گیری من 500,000 تومان یا 1 میلیون تومان تهی کار بهتون حقوق پاداش بدن، نه 2 میلیون 5 میلیون. این کجای زندگی شما رو میگیره که به خاطرش حاضر بشید تو سر هموطنتون که حرف حق داره میزنه، به خاطر وضعیت معیشتیش، به خاطر وضعیت زندگیش اومده اعتراض بکنه، شما اجازه بدید به خودتون تو سر هموطن باتون بزنید یا بهش تعرض بکنید. یه نکته دیگه من یادم رفت بود اشاره کنم، تو این سخنرانی‌های خامنه‌ای که همجوری خیلی هم بیش فعال شده تو سن آخر کاری، آخرین نفساشو میکشه از ترسش. البته به قدر اینا از اجتماعات و اعتراضات مردم ترس داشتن، واهمه داشتن، که اگه دیده باشی میاد میگه هر کی میخواد اختشاش کنه، البته اون میگه اختشاش، ما که میگیم اعتراض و اعتصاب، یا حتی اعتراض بکنه به قوانینی که ما میذاریم، اینا نمیدونم آمریکایی‌ها دنبال این بازی هم فلان دیگه. ببینی حرفا دیگه چی میگه، قدیم میگفتن دیگه حنات رنگی نداره و فلان اینا. دیگه این حرفا به نظر من رنگی نداره و اون بازی‌های خامنه‌ای دیگه خریدار نداره جز یه مش ارزشی. شما نمیتونی بگی طرفی که نمیتونه خوراکش تامین کنه، سفرهش کوچیک شده. ما آخه یه سری چیزا رو نمیدونم بگم یا نه، به درجه رسیدیم که نوزاد فروشی میکنن، بچه فروشی دارن میکنن،
خیلی از این اتباع خارجی که وارد کشور ما شدن دارن اطفال رو میخرن به خاطر فقر و تهیدستی که به حاشیه‌های کشور وارد شده و خیلی اتفاقاتی که داره میفته و درده. یکی از دلایلی که من دیگه سعی میکنم شرکت نکنم، حرف نزنم و درد دارم میکشم، این اخبار بدیه که داریم میگیریم هممون. ما به جای رسیدیم که اتباع میان بچه‌های ایرانی رو میخرن. کجا باید جلوی این وضعیت رو گرفت؟ زمان قاجار بوده، الان دوباره برگشتیم به ما قبل حتی قاجار. امیدوارم یه فکر اساسی بشه. بله سپاسگزارم شهرام جان، واقعا اسفناک اوضاع و راجع به این نصیحتی که داشتی به نیروهای به اصطلاح یگان ویژه یا به اصطلاح گارد سرکوب جمهوری اسلامی، بعد ببینن که دارن از چی دفاع میکنن. یعنی اینا دارن در حقیقت میان انرژی صرف میکنن برای اینکه این حکومت سر کار بمونه و به این کارا ادامه بده. در حقیقت آخر نتیجه کارشون اینه. و بعدم الان سوریه جلو چششونه دیگه. این تصاویری که میاد بیرون از دستگیری این سرکوبگرا، شکنجهگرا، اینا همه داره منتشر میشه. امیدوارم درس عبرتی باشه برای کسانی که هنوز کنار آخوندا وایسادن. آخوندا مثل بشار اسد در میرن و شما میمونید مردم. یعنی شما دیگه تو کانادا و استرالیا خونه و ویلای آنچنانی ندارین، شما تو همون ایران خواهید بود و میفتین گیر مردم. بنابراین از الان فکر کنین، به فکر عاقبت خودتون و خانواده‌تون باشین که دارین چی کار میکنین. خب حالا از این موضوع میگذریم، میریم سراغ پالایشگاه آبادان. اونجا مثل که انفجاری شده امروز. نظر راجع به اون اتفاق پالایشگاه آبادان چیه؟ پالایشگاه که یکی دو روز پیش شده، ولی راجع به بشار اسد صحبت کردی که درس عبرت بشه. واقعا باید درس عبرت بشه. بشار اسد حالا اینجوری که میگن پناهندگیش به سوریه قبول شده. برادر بشار اسد به روسیه 60 نفر به روسیه بله به روسیه قبول شده. برادر بشار اسد و اون 60 نفر افسری که مثلا توی قرارداداشون اینا گفته بودن هنوز وضعیتشون مشخص نیست. یعنی روسیه هنوز نیومده پناهندگی اینا رو بپذیره. اینی که شما میگی جایی برای فرار نیست، واقعا جایی برای فرار اینها نیست. اینها تا زمان دارن میتونن دل مردم رو به دست بیارن، کنار مردمشون بایستن. وگرنه اون کله گنده تهش اینه که یه جزیره میخره میره، شما رو که با خودش نمیبره که. این داستان ها هست و شما که پول اون پول رو دزدیده، اون منابع کشور رو دزدیده، تو یه حقوق بخور نمیر گرفتی. در مورد پالایشگاه با توجه به اینکه پزشکیان هی بارها گفته بود باید به مردم بگیم و اینا، تصور من اینه، حالا هیچ منبع خاصی هم نیست، دوستان نیام بگن منبع کجاست اینا، چون سابقه داره این کارهایی که اینا میکنن. تصور من اینه که اومدن بخشی از پالایشگاه رو خود جوش منفجر کردن، نه اینکه پرسنل کرده باشن و پرسنل این کار رو نکردن. چون حراست شرکت نفت، خصوصا پالایشگاه‌های استراتژیک مثل آبادان که یک اسم نیست، فقط میشه گفت اشرافیت داره. آبادان اگه پالایشگاهش هم حتی کار نکنه، بیس پالایشگاه‌های کشوره، چون هم قدیمی تره، هم اصلا شما صنعت نفت ایران رو با آبادان و مسجد سلیمان میشناسی. چیزی نیست که مثلا بگی آقا فلان بیساره. وقتی پالایشگاه آبادان منفجر میشه، اذهان عمومی رو میتونن هدایت کنن که به این بگن آقا ما پالایشگاهمون هم منفجر شده، الان فقط میتونیم بنزین وارد کنیم، بنزین وارداتی هم گرون باید خرید کنیم، باید دلار بریزیم، باید فلان کنیم، با دلار فلان قیمت یورویی تومانی 81,000 تومان 82,000 تومانی تنها راه چارمون اینه بنزین نمیدونم لیتری فلان قد به شما بفروشیم. من فکر میکنم برای عادی سازی این قیمت و اینکه یه توجیهی داشته باشن برای مردم، خودشون باز دوباره مثل کارهای دیگه که کرده بودن، مثلا ساختمان‌های متروپول، من یه مقاله‌ای هم همون موقع در کیان لندن راجبش نوشته بودم، تهش داستان در اومد که بخشی از ریزشش باعثش نشت لوله‌های آبی بوده که به طرف عراق از زیر ساختمون رد می‌شده، خاک و شسته و باعث ریزش
ساختمون شده بود، ضمن اینکه حالا سازنده مشکل داشت و فلان اینا، همه اینا رو هم بذاری بخشش کاری بود که سپاه پاسداران کرده بود. این پالایشگارم به نظر من به اون تجربه‌ای که دارم و اون جاهایی که خودم در آبادان دیدم و رفتم پالایشگاه رو رفتم و دیدم، بدون شک میتونم بگم که کار اطلاعات سپاه بوده برای اینکه توجیه سازی کنه برای افزایش قیمت بنزین و میشه گفت مردم میخوان فریب بدن، چاره ای جز این که ما مثلا بنزین رو گرون کنیم نداریم. یعنی سوء مدیریت خودشون رو اینجوری میخوان بهش مورد تایید بزن و مردم احتمالاً خیلی هوشیارتر از این صحبتون و باید بدونن که این پالایشگاه ظاهراً مدتی بود اصلا کلا عرده خارج بود، اصلا کار نمی‌کردن. ولی الان من یه جا دیدم که اومدن اعلام کردن، گفتن بنزین سوپر رو قرار لیتری 50,000 تومان بفروشن. از الان دارن صحبتشو میکنن. خب اگه بنزین سوپر لیتری 50,000 تومان باشه، بنزین عادی هم میشه لیتری 30,000 تومان. بله همین رو میخواستم بگم، اینا بازم با اون 50,000 تومان براشون مقرون به صفحه نیست، چون نیست. الان بله یه یورو هم اگه بخوان یا یه دلار هم اگه بخوان حساب کنن، حالا پوند و یورو اینا رو بریز دور هستن، یه دونه دلار هم بخوان حساب کنن، یه دلار نزدیک 81 تا تموم میشه، 81 هزار تومان. درسته. و اینا مثلا 90 سنت هم اگه بخوان گالونی بخرن بنزینو یا یه ذره بالا پایین، خب قطعا مشکل میخورن دیگه. 50,000 تومان بازم زیر خطی هن که باید بدن، در صورتی که خودمون رو نفت و گاز خوابیدیم، باید با قیمت جهانی ملت هزینه کنیم. بعد جالب اینجاست مالیات هم باز دوباره میخوان با همون قیمت جهانی حساب کنن. پس این پول نفت ما چی میشه؟ این مقدار نفتی که فروخته میشه، هر بشکه نفت، ببین روزی 4 میلیون یه زمانی ایران بشکه نفت میفروخته، 4 میلیون بشکه نفت. هر بشکه نفت 5 دلار سهم خامنه‌ای بوده که با اسم خمس برمی داشته. شما این رقم رو وقتی حساب کنی، 5 دلار رو اگه حساب کنی، شما ببین روزی چقدر میرفته تو حساب خامنه‌ای به اسم خمس و این ثروت کلان کجا رفته. فقط اونم نبوده، از ایران خودرو هم هر ماشینی که فروخته می شده باز دوباره پول گرفته می شده. هر حرکتی تو کشور انجام می شده اینها سهم خمس می دادن به خامنه‌ای. این سهم خمس کجا داره هزینه میشه و کجا داره خرج میشه، کجا داره انباشته میشه؟ مردم باید اونو پیدا کنن. دزدی کلان اینهاست. وقتی بشینی حساب کنی مثلا 5 دلار به ذهن 5 دلار، ولی وقتی میشه 4 میلیون بشکه در روز، شما ماهش حساب کن ببین چقدر میشه. بله روزی 20 میلیون دلار، ماهش مثلا 500-600 میلیون دلار در ماه میشه دیگه. بیشتر از این صحبت هست، میلیارد دلاره. بله صحبت از میلیاردها دلاره. بله در سال. بله درسته. و بیشتر این پولا هم میره تو بانک‌های خارجی. یعنی اینی که من همیشه میگم که این حکومت یه حکومت دست نشانده است، برای اینکه این پولا داره میره خارج. اینی که ما میگیم اپوزیسیون بی عمله، برای اینکه اپوزیسیون تو متکاش که جا نمیشه که، قطعا یه جایی داره سرمایه گذاری میشه دیگه. بله یعنی برای اینکه میگیم اپوزیسیون بی عمله، یکی از کارهایی که اپوزیسیون در طول این حداقل 10-20 سال گذشته میتونست پیگیرانه و فعالانه انجام بده همین بود که برن رد این پولا رو پیدا کنن، ببینن کجاها داره میره. ولی خب نشد. حالا نمیخوام وارد بحث اپوزیسیون بشیم، ولی به هر حال این پولها داره دزدیده میشه از ایران و اینی که الان لیتری 30,000 تومان یا 50,000 تومان برای ما خیلی زیاده، به دلیل اینکه ما فقیریم، برای اینکه جمهوری اسلامی انقدر از ما دزدی کرده که ما رو فقیر کرده. ما نمیتونیم فقیر نگه داشته شدیم. بله یعنی مثلا تو پاکستان میتونن لیتری 1 دلار بنزین بخرن، ولی تو ایران نمیتونن. ببینید ما چقدر فقیریم، یعنی چقدر مردم ایران فقیرتر از حتی کشورهای اطراف خودمون نگه داشتن. بگذاریم بریم به سراغ بندر لنگه که یک نیروی انتظامی که میگن مال اطلاعات نیروی انتظامی بوده کشته شد به طرز عجیبی، مثلا با جلیقه انتحاری که بی سابقه است در ایران همچین چیزی. اینو چجوری ارزیابی میکنی؟ این فکر میکنی که چی بوده قضیهش؟
ببین من اینجوری که شنیدم مثل که یه گروه افراطی الفرقان یا همچین چیزی، نمیدونم حالا دقیقا اسمشو نمیدونم. ولی شنیده بودی تا حالا راجع به همچین گروهی؟ یه گروه تون رو اونجا شنیده بودم. آره بله. که مثلا ببین پلیس های امنیت اطلاعات دو دستن، یعنی دو دسته که یعنی دو صورت میمیرن، یا این گروه های تون رو هم میکشنشون، یا مردم معترض هستن که باز دوباره تو همون دسته‌بندی مردمی حساب میشه که میکشنشون، قاچاقچی ها هستن که میکشنشون. بعد میاد یه سری اطلاعات خاص به دست میارن، اون ساعت زندگیشون تمام میشه و خود رژیم با همدستی این گروه های تون رو، یعنی مختصاتشون اینا رو میده، گروه های تون رو هم میزنن میکشن. چون معمولا اینا با لباس مبدل جابجا میشن، ساعت رفت آمدشون رو کسی نمیدونه، حتی خونه هاشون رو به اون صورت کسی شناسایی نمیکنه. یه جورایی میشه گفت همه چیزشون سکرت، سعی میکنن زیاد حرف نزنن، تابلو نشن، تو شهر زیاد دیده نشن. من اینا فرد رو نمیشناسم، نمیدونم جزء کدوم دسته است، یعنی جزء دسته‌ای که مردم آزاری میکرده یا نمیدونم قوانین رو زیر پاش میذاشته، بیشتر رهبری بوده نبوده، نمیتونم اینو اظهار نظر کنم. ولی نحوه کشته شدنش دو صورت داره، هم میتونه این که اطلاعات زیادی داشته باشه، اونی که نباید بدونه رو میدونسته، توسط نیروهای خودی با کمک نیروهای تون رو کشته شده، یا اینکه بالاخره با نیروهای تون رو درگیر بود و اطلاعاتی ازشون پیدا کرده، اونا خودشون دست به حذفش زده باشن. که بیشتر من با توجه به اینکه الان میبینم در رده فرماندهان داره یه سری کشتار صورت میگیره، میتونم بگم رژیم داره تصفیه حساب داخلی میکنه، یه سری ها رو خودش حذف میکنه، به خاطر اینکه اطلاعاتی که دارن تو این موقعیت حساس یه دفعه بیرون ندن. یا فشارهایی که به بچهای نیروی انتظامی میاره، خیلی از بچهای نیروی انتظامی از قضیه انقلاب مهسا به بعد دست به خودکشی زدن، فقط به خاطر فشارهایی که حفاظت اطلاعات بهشون آورده، حفاظت اطلاعات نیرو بهشون آورده بود و اینکه دوست نداشتن وارد سرکوب بشن و مشکلاتی که براشون این سازمان ایجاد کرده بود، دست به خودکشی زدن. میگم من ایشون نمیشناختم، نمیتونم بگم که جزء این گروه بوده یا اون گروه، ولی کلا الان دیگه زمانیه که چه پلیس امنیت اطلاعات باشی، چه پلیس معمولی خوب باشی، چه فلان باشی، سمت مردم به ایستی به نفته که حداقل یه راه نجاتی داری، یه آغوشی هست که همیشه تو رو میبخشه و ملتن که بتونی برگردی. وگرنه جلوتر بره این بغض ملت بهتره که واقعا نمیشه گفت چه سرنوشتی آید کسایی میشه که در سرکوب شرکت داشتن یا میشه گفت پاچه خار رژیم بودن و از اینجور مسائل دیگه. بله. و اهمیت بندر لنگه با توجه به اینکه حجم زیادی، یعنی مثلا سالی 20 و چند میلیارد دلار که خیلی رقم بزرگی هست داره به صورت کالایی به اصطلاح قاچاق وارد میشه، نشون میده که اسکله‌های خصوصی هست. سپاه دست داره. بله. خب این میتونه که ربط داشته باشه به این داستان؟ 100% میتونه ربط داشته باشه. بله. میتونه سپاه بخواد یه قاچاقی بکنه، همونجور که عرض کردم این آقا به عنوان مسئول تامین یا اطلاعات اون بندر لنگ زیر بار نرفته باشه و حذفش کرده، به راحتی این کارو میکنن و با توجه به اینکه درخواست شده بود اصلا مرزها، بنادر اینا رو در اختیار ارتش بذارن و سپاه و نیروی انتظامی اون سرانشون، ردای پایین که نه، سران نیروی انتظامی به قول یکی از دوستان که توی زده و سرداران دزد و دنبال اینجور چیزا، اونا مخالفت کرده بودن با اینکه مرزها در دست ارتش و اینا قرار بگیره، چون وابسته به قاچاق کالا، حتی قاچاق مواد مخدر، قاچاق سکس هم، حتی تو اسکورت سرویس هم اینا کار میکنن و سپاه پاسداران دستی بر همه این داستانا داره. دیگه بحثی نمیمونه که قطعا میتونه یکی از این ترورهای سپاه باشه به وسیله اونا، یا خودشون کشتن، اصلا میگن اونا کشتن. میدونی چی میگن؟ مثلا بله. حمله به رژه که ریور اهواز کار خودشون بود، یه گروهی رو گفتن، حالا اون گروه هم من کار ندارم ماهیتش چی بود،
یه گروهی یه کوچولو یه نفهمی اول اومد که مسئولیت بر عهده گرفت، 5 دقیقه بعدش گفت من دیگه نکردم. ولی دیگه نکردم مثل دست به موره شطرنج براشون شد و هرچی هم تا آخر گفتن ما نکردیم، گفتن نه دیگه همون 5 دقیقه‌ای که شما توی مثلا سایتت نوشتی کار شماست. حمله رو خودشون کرده بودن، انداختن گردن اونا. اینم بعید نیست خودشون کرده باشن، خودشون این شخص رو حذف کرده باشن، انداخته باشن گردن گروه‌های افراطی و فلان، به خاطر اینکه مثلا فلان سرداری میخواسته از اونجا قاچاق خودرو بکنه یا قاچاق نمیدونم موارد دیگه بکنه، از این ور ببره اون ور، از اون ور بیاره این ور. میدونیم که بندر لنگه قاچاق سوخت هم هست به وسیله لنج ها انجام میشه، خیلی قاچاقای دیگه هم هست غیر از قاچاق اجناس مثلا لوازم خونگی و اینا. خیلی قاچاقای دیگه هم هست که بندر لنگه حتی من شنیده بودم لوله کشیدن زیر دریا، جای دیگه لنجا بارگیری میکنن از اونجا و سوخت از اونجا داره. خب کی میتونه لوله بکشه؟ آدم عادی که نمیکشه، سپاه داره این کار رو انجام میده دیگه، قطعا سپاه پاسداران داره این کار رو میکنه و بعیدم نیست این آدم فهمیده باشه یا یه جای حق و حسابش نرسیده باشه، گفته میدم لوتون میدم فلان میدم، سرصداشو میکنم و ترتیبشو داده باشه. سپاسگزارم شهرام جان. اگر مطلب دیگه ای قربانت، مطلب دیگه این که امیدوارم این اعتصابات گسترش پیدا کنه و با این هارت و پورت خامنه‌ای که نمیدونم هر کس اعتصاب کنه، آمریکا میخواسته اینا رو بذارید کنار، اینا دیگه رفتنی هن. تقریبا میشه گفت فروپاشیش چک گرفته، فقط مترسک از اینا مونده دیگه. داخل ایران دارن میگن و راستم راه میرن، نه عناصر خودسر نه نیروهای اطلاعاتی هیچ کس هم کاری به کارشون نداره. میان قشنگ دیگه رسما دیگه دارن خودشون میگن که آقا این حکومت داره میره، خودشون دارن اعلام میکنن. من فکر میکنم که جمهوری اسلامی معطله که فقط یه کسی بدین مسئولیت قبول کنه، دستشون بگیره حکومت رو تحویل بدن برن. یعنی به اینجاها رسیدن تقریبا. بله، باید باور کنیم که مترسکی بیشتر از این جمهوری اسلامی نمونده و تصمیم بگیریم به این که سرنوشت ملت و کشورمون رو عوض کنیم. یعنی حضور ما میتونه این بازی رو به نفع ما عوض بکنه. اگه دست خارجی بیاد این کارو بکنه گارانتی نیست، تضمینی نیستش که به نفع ما قضیه. اون مسئله ایرانی‌ها دارن که کار من و شما رو راحت میکنه. میگه هیچ گربه‌ای بدون چشم موش نمیگیره. این میگه که یعنی هر کسی بیاد مثلا یه کمک خاصی بخواد به شما بکنه حتما یه چشم داشت و یه امتیاز خاص هم میخواد دیگه. کنایه به این مسئله است. حالا نیروی خارجی بستگی داره چه نیروی خارجی باشه، چه قول و قراره بذاره، چه پایبندی داشته باشه. تا امروز نیروهای خارجی سر بزنگاه‌ها به مردم ایران خیانت کردن، چه از اون زمان 57ش که آمریکایی‌ها خیانت کردن، بخش اعظمش با روس و آمریکا دست به دست شدن و اون خیانت‌ها رو کردن که سرنوشت ملت شد این، چه امروزش دیگه. باید ببینیم فردا چی میشه، چون ما رسما در یک خفگی قرار گرفتیم. نیرو هوایی عراق به شدت قوی شده، داره بندر فاو رو به بهره برداری میرسونه و نیاز داره به تسلطش به اروند رود. از اون ور تونلی که از بندر جمیرا داره به هند کشیده میشه داره راه اندازی میشه، به زودی اونم راه اندازی میشه. اون نقاط استراتژیکی که ما داشتیم از دست میره تقریبا. بالا هم که ترکیه هم که الان داره اقتدارش رو تکمیل میکنه، تقریبا یه جوری میشه گفت حرف اول و آخر رو داره در شمال میزنه. از این ورم که طالبان به هیچ معاهده و عهدنامه‌ای پایبند نیست، هر کاری دلش میخواد میکنه، میگه خونه خودمه، دلم میخواد مثلا رودو ببندم و شما اگه آب میخوای باید پولشو بدی، نفت بده آب بدم بده. یه همچین اوضاعی وقتی مملکت ما گیر کرده میشه گفت تداعی اون قحطی که در کشور رخ داد و اون اتفاقات افتاد. اگه به دادش نرسیم قطعا نابودی کشور در راهه. حضور ما تعیین کننده خواهد بود دیگه. صحبت همینه که ما با حضور ملت هم که تعیین میکنن چقدر نیروی خارجی دستشو دراز کنه و چی از منابع ما ببره. همین حضور ما، حتی همون صحبتی که قبلا بارها هم با شما داشتیم هم با فریبرز گرامی داشتیم راجع به اون
محاصره بیت ضحاک با سیل جمعیت، اینا میتونه ورق بازی رو برگردونه، میتونه به نیروهای نظامی که 100%. وفادارن به ملت اعتماد به نفس لازم رو بده که وارد عمل بشن و خودشون کنترل امور رو به دست بگیرن. یه مطلبی هم من می‌خواستم اینجا بگم، ببینید ادارات دولتی که دارن سرویس ارائه میدن در حقیقت به مردم، مثل اداره مالیات، مثل این بنادر، مثل جاهای مختلف که به وسیله دولت اداره میشن، یه سری مدیر دلسوز دارن که کار رو اونا دارن انجام میدن. حتی کارخونجات خصولتی یا مال خود حکومتی، مثل صنایع فولاد، معادن مختلف که بهره برداری میشه، اینا بالاخره یه سری نیروی ایرانی دلسوز دارن اونجا اینجا رو میچرخونن که همین پتروشیمی ها و پالشگاه و اینا که به وسیله نیروهای ایرانی دارن میشن، خودشون میتونن که این کار رو انجام بدن. نیازی به آقا بالا سری مثل قالیباف یا این ایادی جمهوری اسلامی ندارن تا این کار رو انجام بدن. میتونن فقط خودشون اون فرماندهان دوز، اون مدیران دوز و رانتخور رو بذارن کنار و این کار رو انجام بدن. این میخوام بگم واقعا نیازی به دست خارجی نیست، ما خودمون میتونیم این کار رو انجام بدیم، به شرط اینکه به خودمون باور داشته باشیم و مسئولیت پذیر باشیم. سپاسگزارم از شهرام جان. قربان شما، لطف کردی. بدون تا دیداری بعد. بدرود.